خوش آمدید به دیدبان. مریم افشنگ هستم. در مورد مطبوعات این هفته از واکنش ها به تشدید تنش بین ایران و آمریکا میگوییم و آغاز نمایشگاه کتاب و در ادامه برنامه و من موندم تنها، همه چی رو شونه منه، مثل یه الاغ بی جنسیت که عرعر میکنه. مادری مستاصل با 4 بچه شهر، زندگی دیگران و رازهای مو در برنامه های دوبله شده جدید بی بی سی فارسی. سلام آقای بهنوت، داستان سیل که همچنان ادامه داره، ریزش ملخ ها و لغو معافیت صدور نفت، تنش های بین ایران و آمریکا که دوباره تشدید شده. اینا که مسائل ما بود، شما سفرنامه سفر به ینگ دنیا به سبک شاه شهید اول بنویسید. من از ته دنیا با مصیبتی برگشتم حالا. بله، در غیاب شما هفته پرخطری بود، هم از جهت اینکه یه مقدار درجه تشنج لفظی بین ایران و امریکا، البته بخشش هم لفظی نبود، اقتصادی هم بود، بالا رفت و در این حال آقای ظریف در آخر هفته سعی کرد یه ذره ولومش رو بیاره پایین با سفر به نیویورک و حرفایی که اونجا زد. در این حال در ایران هم هنوز به هر حال سیل یا آثار سیل هنوز در گردش هست، خبرهایی میرسه که این روزها هم دوباره یه اتفاقاتی خواهد افتاد و این موضوع ترمیم بعد از سیل هم خودش موضوع جدی است که دربارش حرف و گفتگو میشه و البته مسائل دیگه هم داریم که حالا در طول برنامه‌ش می‌رسیم. آره، می‌خوای شروع کنی با روزنامه جوان مال سپاه پاسداران؟ به هر حال این روزها روزهای خبرساز سپاه بود، چه اونجایی که شروع کرد، یعنی با اومدن هشت شعبی و سر صدایی که برانگیخت که داره حتی در بعضی از روزنامه‌های ایران هم منعکس شد، به اصطلاح مخالفت‌هایی که کسانی کردن که البته در شماره پریروز در روزنامه جوان آقای گنجی جواب آرامی به کسایی که ایراد می‌گرفتن به هشت شب دادند و در اون سعی کرد که تأکید بکنه که اینها رو در حقیقت مثل بسیجی‌ها ببینید و اینو نگرش بود. ولی به هر حال از اون که بگذریم، خود رفتن معاون هشت شبی با آقای سلیمانی به سیل برای اون مراسم که عکس وسط هست، از اون طرف حرف آقای روحانی را مهم دیده که گفته توهین به سپاه، توهین به ملت بزرگ ایران است. به هر حال این مجموعه است که انتقاداتی که معمولا این روزنامه و روزنامه دیگه سپاه دارن به دولت درش نیست یا کمرنگ هست و بیشتر روی نقاط وحدت. بریم روزنامه جهان صنعت رو ببینیم که روزنامه است با نگاه اقتصادی. جان زنت همچنان حرفایی رو میزنه که انگار در شرایط عادی هم این حرفا رو میشه زد، به خصوص مقاله هست از فربد زاوه که میلیون ها دلار سرمایه مردم قفل شده و اصولا از بی‌اعتمادی مردم به دولت و سرمایه گذاری در جاهای مختلف میگه. بریم روزنامه ایران رو ببینیم. این به اصطلاح بیانیه یا اعلامیه، یادم نیست که چی بودش، که پاکستان قبل از شروع این سفر داد که به اصطلاح یه نوع انتقادی بود از رفتار ایران در که مثلا که سعی بود که به از جلوی اومدن تروریست ها، رفت آمد تروریست ها، بله، و یه نوع تعریضی بود که به حال در آستانه سفرم بودش و اینا. به هر حال روزنامه ایران اون رو ندیده گرفتن، یعنی ترجیح دادن که سوکر روزنامه دولت بیش از اندازه به این سفر اهمیت داد، شایدم باشه. البته از جمله اینکه یک سرمقاله نوشت که البته سرمقاله بدون نامی است، یعنی نام نویسنده نداره، ایران و پاکستان همسایگان نمونه، معتقد است که در این منطقه که همه همسایه‌ها با هم دیگه بدن و مثال میاره هند و چین، هند و پاکستان و هند، هند و چین و افغانستان، پاکستان و هند و بعد اینا رو دنبال میکنه که به هر حال اینا همه با هم دیگه نوع اختلافات دارن، پاکستان و افغانستان اینها، و ایران تنها کشوری است این وسط که با هیچ کسی اختلاف نداره و همسایه بسیار خوبی هم هستش. اینو البته در این وسط امارات رو نمیبینه نویسنده و همینطور خود پاکستان رو، خیلی پاکستان خیلی توی
این جایی که الان با اومدن آقای عمران خان به تهران روزنامه های طرفدار دولت بهش دادن نمیبینن. معمولا به هر حال پاکستان و ایران به دلیل نزدیکی پاکستان با سعودی و آمریکا یه مشکلاتی دارن. بله. بریم روزنامه خراسان رو ببینیم که نمایشگاه کتاب رو خیلی بزرگ دیده. بله، به نظرم کار خوب کرده. یک تا روزنامه دیگه هم در اون روز این کار کردن. شروع نمایشگاه کتاب امسال به نظر میرسه از مجموع حرفا، نه اینکه سانسور نبوده است، بوده است. حتی تا آخرین روز هم باز یه چیزایی نرسید و یه چیزایی رو در آخرین لحظات هم باز یک بعضی از کتابا رو منع کردن. این روزها انقدر مشکلات هست که دیگه اون توش گم میشه، ولی به طور کلی فضای کلی کتاب به سختی سالهای گذشته نیست. و این رو هم در تنوع کتابهایی که منتشر میشن نظر تعداد و هم جنس کتابها که هستش میشه دید. حالا راضی کننده نیست، به هر حال به معنی نبودن سانسور هم نیست و همه اهل کتاب حق دارن که بخوان که اصلا سانسور به طور کلی نباشه. خب روزنامه اعتماد که سفر آقای حالا شاید نقطه پایان اون تشنجیست که در هفته، البته نقطه پایان اون تشنجیست که دیدین که دیروز هستش که مانور به قول اعتماد اولین دور مانور رسانه‌ای وزارت خارجه ایران در قلب آمریکا که اونجا حرفای خیلی مهم میزد در جمعی که اونجا بودن، مناظره خیلی خوبی بود اصولاً، و در اونجا حرفای مهم زد. یک دو بار تاکید کرد که برای این کار اجازه دارم، از جمله همین اینی که گفتن اجازه دارم و میتونم اگر که قرار باشه بیاین حالا مبادله کنیم زندانیان دو طرف رو. بله، البته پیشنهاد زیرکانه این حرفو زد. پیشنهاد تبادل زندانیان روی میز امریکاست و گفت، پیشنهاد نکرد. گفتش که این پیشنهاد رو ایران فرستاده برای امریکا و امریکایی اقدامی نکردن. جمله آخرشون که گفتش که هر کسی غیر از این بگه دروغه، به نظر میرسه که این نگرانی وجود داشته که دولت ترامپ بره این موضوع یه جوری دیگه ای جلوه بده. بنابراین با این گفته آقای ظریف جلون کاری گرفت. آقای بهنود، برمیگردیم و مجله ها رو با هم نگاه میکنیم، اما بریم سراغ بهرنگ و ببینیم که از تازه ترین برنامه های دوبله شده در بی بی سی فارسی برامون چی آورده. این بارت باشه برای من شوهر پیدا میکنی، روشن شد؟ مطمئنی؟ تازه تو بار با یه ترکی با حال آشنا شدم. فکر کردی یکی مثل من عاشق اون ملوان زبل میشه؟ تازه همسن منم نیست. در حالت عادی وقتی میری آب بیاری اینقدر آدم دنبالت میاد؟ نه، اینا هیچ وقت ندیدن یه مرد سفید پوست بیاد سر چاه. شامپوی ارزون باعث شد که موی تانیا الکتریسیته ساکن تولید بکنه و این به این دلیل بود که فاقد ماده اصلی یعنی نرم کننده بود. سلام بهرنگ، ماجرای این مادر بیچاره با 4 تا بچه شر چیه؟ ببین، من دفعه اول که اون خط کلی قصه سریال خانواده دارل رو خوندم، نظرم خیلی خسته کننده و معمولی اومد، ولی واقعیتش اینه که وقتی دیدمش خیلی خیلی جالب و خیلی بامزه و خیلی جذابتر از اونی بود که به نظر میاد. خط کلی قصه اینه، یه بیوهی با 4 تا بچه از زندگی توی دهه 30 میلادی از زندگیش تو جنوب انگلستان به سطوح اومده، بچه هم هر کدوم یکی از یکی شهرتر. اینا تصمیم میگیرن به دلایل اقتصادی و غیر اقتصادی پاشن برن توی جزیره یونان زندگی کنن که حتی برق هم تو اون موقع نداره. بعد این بچه شهرا که پدر مادره رو در میارن همش، میبینن که مادر عصبانیه و نمیدونم خسته است و اینا، فکر میکنن به این نتیجه میرسن که این شوهر لازم داره، میرن برای مادره شوهر پیدا کنن. میدونین مشکل اون چیه؟ مشکلش ما نیستیم؟ مزخرف نگو. یه مرد لازم داره. حق نداری راجب مادر این حرف رو بزنی، خودم مراقبش هستم. یه مقاله از فروید بهتون میدم با عنوان عقده ادیپ. حتما چیز جالبیه، اما کسی اهمیت نمیده. بدن ساخته شده برای سکس. جری میدونه، جفتگیری حیوانا رو دیده. تو به سکس معتادی؟ بالاخره در یه مورد کنار اومدیم. خودم که چیزی گیرم نمیاد. لااقل بیاین به مادر کمک کنیم. از کجا شروع کنیم؟ نمیشه که تو خیابون یقه هر مردی رو گرفت. اسب بخیر. تو اسم من تئو استفانی دیسه. اسب بخیر. جری منو به چای دعوت کرده برای کشفیات آینده. خیلی ممنون. آه چای، بله. میخواین یه روز دیگه بیام؟ نه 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 نه، عالیه. تئو، تو مجردی؟
بله بله مجدد. خوشم میاد اصلا هم خودشون رو مقصر حادثه نمیدونن. حالا شوهر پیدا میکنن برای مادر یا نه؟ حالا اوناشو که باید ببینین، ولی نکته داستان اینه که زیاد کاندیدای شوهری پیدا میکنن. چهار تا بچه‌ن. هر کدوم دو تا هم پیدا کنن آره. کلیه. یه بچه کوچیک هست که همش دنبال جونور مونوره. یه دختر پسر نوجوونن و یه پسر بزرگه. نکته جالب داستان اینه که اینا بر اساس یه داستان واقعی ساخته شده. پسر بزرگی یه نویسنده معروف میشه، بچه کوچیکی هم یه جانورشناس و مجری تلویزیونی معروف. اتفاقا کل این داستان و سریال رو هم بر اساس اتوبیوگرافی همین بچه کوچیکه نوشتن که میگم در آینده خیلی معروف میشه. واقعا سریال بامزه و جالبی بود. من فکر میکنم که برای پنجشنبه شب عالیه. خب خیلی عالی. کسایی که دوست دارن میتونن اولین قسمت سریال خانواده دارل رو پنجشنبه 12 اردیبهشت ساعت 9 شب به وقت تهران و کابل 9 و نیم شب دوشنبه ببینن. تاریخ و ساعت بازپخشش رو هم که دارید میبینید، قسمت‌های بعد این سریال رو هم هفته‌های بعد در همین روز و ساعت میتونید دنبال کنید. خب مستند بعدی چیه؟ یه مجموعه داریم به اسم زندگی به جای تو. ایدهش خیلی ساده است. دو نفر رو که تو زندگی کاملا مختلف دارن، جاشون رو برای یه هفته با هم عوض میکنن. مثلا یه آقایی رو از بریتانیا ور میدارن که هفته 90 ساعت کار میکنه، میرن جاشو با یه کشاورز ساده ای توی کشور مالاوی تو جنوب شرق آفریقا، جاشونو با هم دیگه عوض میکنن. خب اون نوع کار و نوع زندگیشون کاملا متفاوته و یه چیزایی هست که مثلا انتظار دارید که شما یه نفر وقتی از زندگی نسبتا راحتش در بریتانیا پاشه بره سر زمین کار کنه و بره از سر چاه 5 کیلومتر 10 کیلومتر اون ورتر آب بیاره روزی دو سه بار، خسته میشه. ولی در کنار اینا یه سری تفاوتای فرهنگی هم هست که اونا قصه رو بامزه میکنه. ببینیم میتونم کمکت کنم؟ در مالاوی جان داوطلب کمک در پخت شام شده. اینی که میپزیم چیه؟ سیما. باید همینطور هم بزنم؟ آره همینجوری ادامه بده تا غلیظ شه مثل حلیم. سیما ترکیبی از ذرت، آرد و آب است که پخته میشود. این مهمترین منبع هیدروکربن در مالاوی است. بسیاری از مردم سه بار در روز از این غذا میخورند. داره کم کم غلیظ میشه. دیدن مردی در حال آشپزی در مالاوی خیلی متداول نیست. به همین خاطر جان چند تایی تماشاچی پیدا کرده. کلی تماشاچی دارم. هی کلایی کوچیکشون میاد بالا. شوهر خوبی میشم مگه نه؟ هی میگن داری خیلی خوب کار میکنی. ممنونم خانوما. من کل هفته اینجام. دوستان و خانواده جورج معمولا برای غذا خوردن و جویدن چربی در انتهای روز دور هم جمع میشوند. خوبه؟ ایده جالبیه. یه نفرم منو ببره یه جای خوش آب و هوا یه هفته. یه هفته. شما اصولا یه موقعی باید تصمیم میگیری که با هوای این کشور کنار بیای. همینه که هست. به این زود در واقع تغییرات اقلیمی عوضش میکنه ولی سردترش میکنه. حالا ببین یه چیزایی هستش که طبیعیه که این دو نفر حداقل توی این مدت کوتاه یه خورده حسرت زندگی همدیگر رو بخورن، ولی نه فقط به اون دلایلی که انتظارشو داری، به یه سری دلایلی حسرت زندگی همدیگر رو میخورن که انتظارشو نداری. این جالبش میکنه. و همیشه هم اینجوری نیست که پول داره مثلا بریتانیایی باشه بی پول مال یه کشور دیگه. قسمت دومش مثلا یه ماهیگیر بریتانیایی، یه زن ماهیگیر بریتانیایی رو برمیدارن میرن تایوان، میذارن جای یه زن تاجر تایوانی، جاشون رو اینجوری با هم عوض میکنن و میگم دینامیک قصه های خورده تو قسمت های مختلف با هم دیگه فرق میکنه. خب عالی. اولین قسمت زندگی به جای تو رو میتونید سه شنبه 24 اردیبهشت ساعت 9 شب به وقت تهران و کابل 9 و نیم شب دوشنبه ببینید. تاریخ و ساعت بازپخشش رو هم که دارید میبینید، قسمت‌های بعد رو هم میتونید هفته بعد در همین روز و ساعت ببینید. مستند بعدی فکر کنم در مورد مو باشه. آره. مستند رازهای مراقبت از مو. یه خانم پزشک، یه خانم فیزیکدان و یک زیستشناس مولکولی میرن یه سری آزمایش انجام میدن و با یه سری دانشمندی که تو کار مو هستن صحبت میکنن و در مورد جنبه‌های مختلف بحث شیرین مو
یه چیزایی رو به ما میگن که خب خیلی هاشو نمیدونیم، از اینکه فرق شامپوی ارزون و گرون چیه، نرم کننده به چه دردی میخوره، اصولا اینکه مو چه تأثیر روی تصور بقیه از سن شما داره، و اینکه کسایی که موشون رو اوتو میکنن به خاطر اینکه موهای خیلی صافی ندارن میخوان موهاشون صاف بشه، این اوتو رو باید روی چه درجه‌ای بذارن. خب حالا ما اینجا یه دسته موی بلوند و زیبا داریم و دو تا اتوی مو. بله، یک اتوی مو روی 185 درجه تنظیم شده و دیگری روی 230 درجه. خب الان میخواییم اتوها رو روی دسته مو بگیریم و بذاریم 15 ثانیه روی دسته های مو بمونن. 3 2 1 بریم. 15 ثانیه معادل یک هفته و هر روز به مدت نیم ساعت استفاده از اتوی مو است. ای وای، نگاه کن داره دود میکنه. آره خیلی بد بوه. بوه چیه؟ این بوی تخم مرغ گندیده. بله، بوی سولفید هیدروژنه و در اثر شکستن پیوندهای دیسولفیدی ایجاد میشه، یعنی در واقع محصول تخریب موهاتونه. بله. میبینی چه اتفاقی افتاده؟ آره، رنگ مو کاملا تغییر کرده. ببین چقدر تیره شده. نگاه کن رنگش کاملا عوض شده. حالا اونجایی که اتو 185 درجه بوده رو نگاه کن. باور نکردنیه، هیچ تغییری نکرده. جالب بود. خب کسایی که دوست دارن ببینم چطوری با موهاشون رفتار کنن، مستند رازهای مراقبت از مو چهارشنبه 25 اردیبهشت ساعت 9 شب به وقت تهران و کابل 9:30 شب دوشنبه پخش میشه. تاریخ و ساعت بازپخشش رو هم که دارید میبینید. نظرها، پیشنهادها و انتقاداتتون درباره این برنامه‌ها و بقیه برنامه‌های دوبله شده بی بی سی فارسی رو حتما با ما در میون بگذارید. و ممنونم از همکارم بهرنگ تاجدین. های بهنود، این ایران عصر رو ببینیم که به این داستان برنده باش و اینکه بالاخره این قمار نیست اشاره کرده. الان دیگه تقریبا همه اینجا دارید، همه روی صفحه اول همین ایران عصر دارید میبینید استفتایی که شده است از آقای مکارم و پاسخیشون که عملا میگن که قماربازی هستش. دو تا حادثه این وسط هست. آیت الله خامنه ای هم گفتن که رواج ندین این بخت آزمایی رو. اون چی که اتفاق افتاده الان مسئله جدی شده دو سمت داره. یه سمتی هستش که در بیشتر برنامه‌ها برای جمع کردن آگهی پنهان، این ماجرا، این که این شماره رو بگیر، بعد مربع بگیر، بعد مستطیل بگیر، فلان اینا، این همینطور ادامه داره. زیر وچش هم وعده دادن به مردمی که بیا و مثلا جایزه هم به تعلق میگیره که یه بحثی این بحثه. یکی هم دیگه این برنامه ایست که آقای گلزار اجرا میکنه که این دفعه دوم ایست که تفلک سر این برنامه هم این بلا میاد. دفعه اول ماجرا ایست که سر برنامه 90 سعی شد که با تقلب بره، در حالی که اون برنامه خودش به دلیل وجود گلزار خب به حال طرفدار خودش داره. اینجا هم آقای علی رضایی یک مقاله مفصلی در مورد همین برنامه و در واقع واکنش هایی که بهش بوده داده و اینکه الان رئیس شبکه صدا و سیما با چالش های مواجه میشه آقای فروغی که جدیدن اومدن بعد از اون داستان 90. حالا این داستان هم هست که باید دید که چی کار میکنن، آیا میخوان همینطوری ادامه بدن یا اینکه بالاخره یه فکری میکنن. بریم روزنامه آرمان رو ببینیم. تصویر خوبی از جهان امروز ندارم، گفته ایست از لیلی گلستان. این مصاحبه که صورت گرفته به خاطر اینکه خانم گلستان به دلیل دو سه کتابی که در امسال منتشر کرد چهره اصلی این عرصه هم شناخته شد و هم کتابایی بود که مورد توجه قرار گرفته بود، هم اینکه به هر حال تأثیر جنبی داره روی این مصاحبه. هم مصاحبه خوبی است. شروع کرد از اینکه اولین بار چه بود، چیز بامزه هم تعریف میکنه از اینکه چقدر زود شروع کرد. بگید ببینید، خیلی مصاحبه جالبی بود و خب به نظر من یه چهره دیگه رو خواننده میتونه از خانم گلستان ببینه. نکته که خیلی برام جالب بود این بود که میگه که خاطرات مثلا جالبتون چی بوده و اینا. میگه توی کتاب فروشیم بودم، یهو یه پاسداری اومد و یه سری کتابای منو گذاشت جلوم، گفت آوردم که اینا رو برام امضا کنین. من براش امضا کردم، بعد رفت سوار ماشین گشت ارشاد شد و رفت. بله. و خلاص از این خاطرات بامزه دارن دیگه. داره غیر از اینکه اولین کتابش که در اومده است، اون ترجمه‌ای که کرده بود از کتاب اوریانا فلاچی، میگه که اون خیلی حادثه مهمه. وقتی که میره انتشارات امیر کبیر اگه اشتباه نکنم، بعد میبینه که ناشر کتابو صحافی شده میذاره روی میز زندگی
زندگی جنگ و دیگه هیچ. بعد میگه اصلا گریه کردم از خوشحالی، واقعا بغض کردم و گریه هم همینطوری اشکام ریخت. خلاصه اینم مصاحبه جالبی بود. برای اون آغاز 40 سال فعالیت بودیم. پایینم مقالاتی نوشتند دوستان اهل بخیه درباره خانم گلستان و تأثیری که روی صحنه داره. عالی. مجلات صدا رو آوردین با عکس آقای مهاجرانی و مصاحبه با آقای مهاجرانی. بله، یه ذره عجیب براتون؟ یه ذره که خب نه خیلی عجیبه. بیشتر از یه ذره عجیبه. بله، مجله هم به همین دلیل یه نوع، حالا تابوشکنی نباید اسمشو داد، شاید یه ذره هم دیر بوده، ولی به هر حال یه نوع توجهی است که مدتی بود نشده بود. 15 ساله که هم بله، آقای محمد جواد روح نوشته به نام مهاجر یا سفیر، که در واقع داره میگه که چقدر جنس مهاجرت آقای مهاجرانی حالا به عنوان اپوزیسیون میتونه متفاوت باشه از بقیه اپوزیسیونی که شاید خارج از ایران هستن. البته اونجا شعر میده که این اتفاق هست، یعنی همه کسایی هم که در بیرون صدا دارن به اون معنی اپوزیسیون نیستن. یاد میکنه از چند نفر آدم که صدای دیگری داشتن. بله. از جمله اشاره میکنه به اردشیر زاهدی، به داریوش همایون، اینها که صداشون صدای معروفی نبود. البته اون زمانهایی هم که داریم صحبت میکنیم هیچ وقت فضا به این تندی امروز نبود. امروز خیلی سیاسفید شده فضا و برانداز و اصلاح طلب و اینا از هم جدا شدن. در قدیما اینطوری نبود، یعنی این فضا مثل فضای داخل ایران فضای به هم نزدیکی بود. اما به نظر میرسه غیر از اون مقدمه‌ای که خود آقای روح نوشته، سردبیر محمد جواد مصاحبه رو کی انجام داده؟ مصاحبه رو هم خود سردبیر محترم انجام داده. تو مصاحبه آقای مهاجرانی چیا میگن؟ اصلا صحبت سر چی هست؟ ببینید، این تجربه های مهاجرت بیشتر موضوع صحبته، طبیعتا حرفای خیلی سیاسی زده نمیشه، درست هم همین بوده است. از جمله این آخرین کتابی که منتشر شد از آقای مهاجرانی در تهران، یعنی حاج آخوند رو، که 11 تا چاپ شد در کمتر از یک سال، در کمتر یک ماه. و خیلی عجیب بود چاپ آخریش، به هر حال تعداد زیادی فروش رفت. اول با احتیاط شروع شد ولی بعدن دیگه احتیاط، چاپ 11 هم دیگه احتیاط از دست رفته است. اونجا میگه نگاهشو به دنیا، میگه من همیشه دلم میخواست دنیا رو بیشتر از این بشناسم و این 15 سال باعث شده غرب رو بیشتر شناختم. این که میگه رنگین کمانی شدم، اشاره به همونه. یعنی میگه که در حقیقت ماها نگاهمون از دور نگاه یک جانبه سیاه و سفیدی بود و الان اونطوری نمیبینم. و به همین جهت هم ایراد میگیره، میگه که کتاب ناپخته آل احمد غرب زدگی در حقیقت یه نگاه یک وجه بود و درست نبود. یعنی به این ترتیب این یه تغییر نگرشیست در آقای مهاجرانی. اونم خب مال دوران خودش بوده دیگه، یعنی الان بالاخره. ولی به حال الان اگر آقای مهاجرانی 15 سال نیومده بود مسافرت، بله، احتمال دارد که چنین چیزی رو به این محکمی نمیگفت. رنگ کمانو به این معنی به کار میبره. بعدم صحبت از کتابایی میکنه که تو ایران نوشته است و در ایران چاپ نشده. یعنی یکی که حالا چاپ شده رو خیلی روش انگشت نذاریم، بلکه متعدد، به خصوص کتابی که 10 سال آخرین رمانی که نوشتنشون 10 ساله که کار شده و هنوز به قول خودش وزارت محترم ارشاد هنوز جواب نداده. بله. خب مجله رود رو ببینیم که یه بار همینطوری معرفی کردیم و باید قول دادیم که خیلی مجله خوبی است. ما با همون به خودمون یه ذره چیز بدیم، تعارف کنیم به خودمون. با همون روی جلد، این که حد زده بودیم که این شماره یک پشت شماره مجله خوبی به نظر میرسه، مجله کتاب، وقتی الان هم بازش میکنیم همینطوره. اولا خیلی شیک و تمیز و گرافیک خوب و حتی این لبه ها هم برای اینکه خیلی دستون نبره، صفحه های گلاسه. آره. این نصر خانم بهفرم نصر خیلی خوبی است، اینم گفته باشم. این اولیش رو بذاریم براتون بگم. میگه که نشریه سراسر ویژه معرفی کتابه، این نشریه و نه هیچ چیز دیگر، نه مصاحبه و میزگرد، نه مقاله و یادداشت و گفتار و جستار، نه داستان کوتاه و شعر، نه نامه های کوتاه و بلند به سردبیر، نه حتی نقد و بررسی یا تحلیل و واکاوی و کالبدشکافی. خب پس چیه؟ هیچ کدام. نشریه مختص معرفی کتاب میخواستم. این تأکید ایشونه در این اول داشته باشین. وقتی نداره خب این سرمقاله پس چی بود؟ این خودش یکی از همون مقالاتی است که قرار نداشته باشه. بعد میریم تو این معرفی کتابا که خیلی معرفی خوبی است. حالا من اون وسطا برای اینکه بگم دقت با دقت خوندم میگم، در بعضی از وسطا دیدم که تو این معرفی ها تش اول شخص، نویسنده اول شخص به کار میاره، یعنی میگه من اینطور، بدون اینکه اسم داشته باشه، که این یه عیب کوچیکی است. و دوم اینکه اینو از اون حالت معرفی هم خارج میکنه، وقتی من اینطور دیگه میشه نقد. ولی از وسطای رو به آخر مجله که میریم، بذاریم از آخر بیام، بعد اون چیزایی که ایشون گفته قرار بوده نباشه هست و خیلی هم خوب هست.
این رودارود رخش نشر. اولا چه تعبیر خوبی به کار برده محمدرضا جعفری پسر آقای جعفری و مدیر عامل فعلی نشر نو، که اونجا میگه بعد از مصالحه سر امیرکبیر رخش نفسی تازه کرد. کتاب دوستان که میدانستن چه سرنوشتی در انتظار کتاب هاست برای خرید اونها هجوم آورده بودن، اما من و پدرم دیگر بر رخش سوار نبودیم. خیلی هم عالی. بریم کارتون آخر رو ببینیم از نازنین جمشیدی که گویا ماجرای سیل رو و حاشیه هاش رو و ریزش ملخ ها رو همه چی رو نگاه کرده. همیشه اینطوری است که نازنین خانم به کارتوناش رو شما بخونید. سیل بزرگ ملخ ها در راه ایران، تهدید برای امنیت غذایی. بعد دونه دونه این آقایی که نشسته میگه چیزی که زیر سیل و گل نرفته باشه ندارین، فقط همین یه تیکه باقی مونده برامون، نمیشه اینو بیخیال بشین. طلاهامون خانم، طلاهامون به زیر آب رفت. ببینید واقعیتش اینه که خب چیز خیلی تلخ و غم‌انگیزیه که خانم جمشیدی واقعا که تو روزهای اول شما های فیلم هایی دیدین که سلفی میگرفتن همه ایراد گرفتن که چرا مردم بیخیالن، این بیخیالی رو سیل داره. بله. یعنی اصولا تا موقع که نزدیک شده تا وسط پای آدم رسید، آدم تصوری برای این نداره که اینقدر این غلیظه و اینقدر راحت آدم که هیچی ساختمون و نمیدارم کامیون و اینا رو دور خودش میچرخونه. زندگی مردم رو میبره دیگه با خودش. ممنون آقای بهنود و مثل همیشه ممنون از شما. تمام راه تماس ما براتون بازه. نظرات و انتقاداتون درباره برنامه‌های بی بی سی فارسی رو حتما برامون بنویسید. راه‌های تماس رو دارید روی صفحه تلویزیون می‌بینید. نظراتتون رو با هشتگ دیدبان به پیامگیر تلگرام ما با آدرس @bbc شما یا با آدرس توییتر bbc دیدبان بفرستید. از طرف خودم و آقای بهنود همینجا با شما خداحافظی می‌کنم. تا هفته آینده شب و روزتون خوش.